در طی چند روز گذشته نامه‌های زیادی از مراجع تشیع، امام جمعه ها و روحانیون سرشناس تشیع منتشر شد که نشون میداد باید از حزب الله هر جوری میتونیم حمایت کنیم. دیروز هم رهبر انقلاب اومد سخنرانی داشت که تکلیف همه چیز رو مشخص کرد. ایشون فرمودن که حزب الله به اندازه کافی قوی هست که بتونه کار اسرائیل یکسره کنه و تایید کردن که هر کاری که لازمه باید انجام بدیم که حزب الله فیروز این جنگ بشه. بالاخره به یک مرحله جدیدی از جنگ وارد شدیم دوستان. امروز دو ایدئولوژی در دنیا مقابل همدیگه قرار گرفته. یک طرف ایدئولوژی و مکتب ایرانی اسلامی است که در منطقه به شکل محور مقاومت خودش نشون داده و در طرف مقابل صهیونیسم جهانی و مکتب لیبرالیسم جهانی با هژمون غرب در مقابل ما قرار گرفته. اینها امروز وارد نبرد سخت شدند، وارد جنگ سخت شدند و پیروز این جنگ کسی است که ایدئولوژی برتر قرنهای بعدی رو مشخص میکنه. حداقل برای 100 سال آینده ایدئولوژی برتر دنیا مشخص میشه. این تحلیل خیلی مهمه. لطف کنید کانال رو سابسکرایب کنید و تا انتها با ما همراه باشید. سلام و عرض ادب و احترام دارم خدمت همه دوستان عزیز، همراهان گرامی کانال یوتیوبی شهر خورشید. خیلی خوش آمدید. امیدوارم هر جا که هستید حالتون خوب باشه. بعد از اون که صحبت آقای پزشکیان در آمریکا مطرح شد و سخنرانی هایی که ایشون داشت و اعلام کرده بود که حزب الله نمیتونه حریف اسرائیل بشه و صحبت هایی از این دست که انجام داده بود متاسفانه و نزدیک بود که یک موج بدی و یک عواقب بدی برای محور مقاومت و ایران داشته باشه، مراجع تقلید، امام جمعه ها و حتی دیروز رهبر انقلاب رسما وارد صحنه شدن و همگی تایید کردند که حزب الله توان لازم برای مقابله با اسرائیل داره و این موجی که لیبرال های داخلی میخواستن توسط پزشکیان در آمریکا راه بندازن کاملا خنثی کردند و نه تنها خنثی شد بلکه کار به جای بدتری برای اینها کشیده شد. رسما به مرحله رسیدیم که مرحله بعدی میشه حکم جهاد. یعنی هنوز رهبر انقلاب حکم جهاد رسمی اعلام نکرده ولی به نوعی با سخنرانی دیروز خودش و حتی فتواهایی که آیت الله سیستانی در عراق دادن، علمای یمنی صحبت‌هایی بیان کردن، همه اینها به مرحله رسیده که در واقع حکم جهاد کفایی صادر کردن. یعنی گفتن هر تعدادی که لازمه باید برن با اسرائیل بجنگن و این کار تموم بشه، این جبهه تموم بشه. رسما این رو اعلام کردن و اون فتنه و اون نقشه و حیله‌ای که دشمن چیده بود میخواستن توسط لیبرال های داخلی در آمریکا به راه بندازن و به نوعی در جامعه ما انشقاق ایجاد کنن شکست خورد. پیش از این در گذشته بین شوروی و آمریکا یک جنگ سرد شکل گرفته بود. این همون جنگ ایدئولوژی ها بود. هرگز اون جنگ به مرحله جنگ سخت نرسید. در همون جنگ سرد شوروی شکست خورد و دچار فروپاشی شد و کمونیست دیگه کلا به تاریخ پیوست. روسیه به رهبری پوتین خیلی تلاش کرد تو 3 سال گذشته دوباره این جایگاه رو به دست بیاره. در طول جنگ اوکراین پوتین بارها اومد صحبت کرد که ما میخوایم یک ورژنی از دین مسیحیت ارائه بدیم که کامل هست و در مقابل کفر دنیای غرب میسته. کفری که داره بنیان خانواده رو در غرب نابود میکنه و راه نجات اینه که مردم غرب بیان به سمت مسیحیتی که روسیه قبول داره. و خیلی تلاش کرد به عنوان یک رهبر مذهبی برای دنیای غرب در دنیای مسیحیت شناخته بشه. حداقل بازم نتونست این جایگاه رو به دست بیاره. اما بعد از 7 اکتبر اتفاقی که افتاد این بود که درگیری هایی که بین مقاومت و اسرائیل شکل گرفته بود یواش یواش تبدیل شد درگیری بین مسلمانان و اسرائیل، یا اون یهودیت یا اون ورژنی از یهودیت که اینا به عنوان صهیونیسم جهانی مطرح کردن. خب اسرائیل، آمریکا و حتی دولت‌هایی که تو منطقه بودن خیلی تلاش کردن که این اتفاق نیفته اما نتونستن. بعد از این اتفاقات چند روز اخیر و صحبت‌هایی که رهبری اعلام کرده، شما می‌بینید از کل جغرافیای منطقه غرب آسیا خیلی‌ها اعلام آمادگی کردن که ما حاضریم بریم با اسرائیل بجنگیم، بریم در کنار حزب الله بمونیم. از شیعیان باکو بگیرید که آقای آیت الله آمولی نامشون رو منتشر کردن که به من نامه زدن، تعداد زیادی از شیعیان باکو خواستار اینن که برن در کنار حزب الله بجنگن. تا در عراق نزدیک به 100,000 نفر اعلام آمادگی کردن که ما میخوایم بریم با اسرائیل بجنگیم. در یمن بحث سر 500,000 نفر هست که گفتن در مرحله اول 150,000 نفر از دلاوران یمنی حاضرن که بیان با اسرائیل بجنگن. در سوریه آمادگی اعلام شده
در افغانستان این مبحث اعلام شده که ما حاضریم بریم با اسرائیل بجنگیم، جدیداً دوباره مطرح شده. ببینید در کل جغرافیای محور مقاومت و همین غرب آسیا میشه دیگه، همه اعلام کردن ما میخوایم بریم به سمت جنگ با اسرائیل. شما میبینید صحبت‌هایی مطرح شده که نیروهای زمینی هم دیگه الان اونجا رسیدن. دوستانی که از قدیم با من بودن میدونن 2 ماه پیش ما این تحلیل رو کار کردیم که جبهه زمینی به زودی باز خواهد شد. در بحث‌های تمدنی زمان دیگه مطرح نیست، 1 سال، 1 ماه، 2 ماه مطرح نیست، همه یک لحظه محسوب میشه. و این جنگ زمینی اگر شکل بگیره دیگه ما رسما وارد یک جنگ ایدئولوژی داریم میشیم و اون جایی که شوروی نتونست ازش عبور کنه برسه به جنگ سخت و بیاد ایدئولوژی غرب شکست بده، ما دیگه وارد این مرحله میشیم. و اگر بتونیم اسرائیل شکست بدیم، ببینید قرار نیست در کوتاه مدت این اتفاق بیفته، ولی یک فرایند چند ساله شاید داشته باشه، 2 ساله، 1 ساله، 3 ساله، معلوم نیست. ولی وقتی این اتفاق بیفته دیگه ایدئولوژی که ما در دنیا داریم مطرح میکنیم، یعنی اسلامی که حالا ایران اومده یک خانشی ازش برداشته به اسمش تشیع، ولی همون اسلام حالا اومده کل نماینده دنیای غرب رو شکست داده. دنیایی که میگفت دین نباید در سیاست دخالت کنه، دین رو میذاریم کنار، دین در خانه ها باید باشه، در کلیسا باشه، و اومدن تا تونستن علیه دستورات دینی خودشون قوانینی تصویب کردن، همجنس بازی آوردن وسط، هر جوری که میتونستن علیه دینشون حکم صادر کردن، قانون صادر کردن. و امروز دنیای غرب دقیقاً به عنوان نماینده یک دنیای بدون دین، بدون یک دنیای لایک داره خودشو معرفی میکنه و ایدئولوژی صهیونیسم جهانی که توی اسرائیل هست حالا به عنوان ایدئولوژی کلی اینها اومده در مقابل ما میخواد بجنگه. اینجاست که اگر شکست بخورن کارشون تموم بشه، دیگه ایدئولوژی ایرانی اسلامی که ما توی دنیا مطرح کردیم میترکونه. سالها میومدن ما رو مسخره میکردن، میگفتن شما میخواید برید آمریکا، نمیدونم حسینیه بزنید، لندن رو میخواید اسلامی کنید و از این دست حرفا. ولی امروز با چشمان خودشون دارن میبینن که داریم به اون لحظه نزدیک میشیم که به صورت رسمی فتوای جهاد صادر بشه و وقتی این فتوا صادر شد دیگه کسی نمیتونه جلوشو بگیره. ببینید با اتفاقی که دیروز افتاده، رسما رهبری ایران و تمام اون سران تشیع اومدن اعلام کردن، هرچند که خود رهبر ایران به عنوان امام محور مقاومت کافیه، ولی باز از بدن هم اومدن اینو تایید کردن که مقابله با اسرائیل و صهیونیسم جهانی دیگه یک نبرد نظامی صرف نیست، بلکه یک نبرد ایدئولوژیه. وقتی صحبت از نبرد ایدئولوژیک میکنیم دیگه بحث گسترده میشه. یعنی رسما رهبر ایران اومده اعلام کرده که مبارزه با اسرائیل ریشه در اختلافات عمیق دینی و فرهنگی داره. ببینید دیگه بحث یک جنگ ساده و آتش بس با حزب الله یا حماس نیست. اومده الان داره میگه ما وارد نبرد ایدئولوژی شدیم، اختلافات عمیق دینی میاد بالا، گذشته حالا ورق میخوره، صحبت ها میاد بالا، فقط هم بحث دینی نیست، گفتم ریشه در اختلافات عمیق دینی، عقیدتی و حتی تمدنی داره. شما اومدید نصف جمعیت ایران رو در بین جنگ‌های جهانی نابود کردید. فکر میکنید ما یادمون رفته؟ نه، یادمون نرفته. حالا تمدن غرب که آمریکا به عنوان فرمانده اون و اسرائیل به عنوان دژ نظامی اون داره تو منطقه ما فعالیت میکنه، باید پاسخگوی رفتارهای قبلیشون هم باشن. وقتی بحث فتوا میاد وسط، یعنی بحث عدالت میاد وسط. دوستان دقت داشته باشید، این مباحث خیلی سنگینه، خیلی عمیقه، ولی وقتی راه بیفته ریشه پیدا کنه دیگه نمیشه جلوشو گرفت. در واقع این ایدئولوژی که ما بیان کردیم نه تنها جنگ نظامی رو علیه اسرائیل و آمریکا هدایت میکنه، بلکه به عنوان یک مقاومت معنوی و دینی داره خودشو به کشورهای مسلمان، مردم مسلمان معرفی میکنه. امروز محور مقاومت در واقع ثمره ترکیب سیاست با دیانته که ایران اومده اونو به منصه ظهور گذاشته. نکته خیلی مهم اینه که در این نبرد ایدئولوژیک 2 مفهوم مهم در برابر یکدیگه قرار گرفتن. دوستان دقت کنین، ایدئولوژی تشیع که بر اساس عدالت، مقابله با ظلم و حمایت از مظلومین هست رأس کار اومده و کل دنیا دارن اینو میبینن که این ایدئولوژی در مقابل صهیونیسم جهانی که به دنبال تسلط بر جهان، گسترش قدرت خودش، تسلط ثروتمندان بر مردم عادی و حتی برده‌سازی مردم عادی استوار شده قرار گرفته. در واقع کار مهمی که ما کردیم این بود که اومدیم نشون دادیم ایدئولوژی صهیونیسم جهانی به عنوان یک پروژه ناسیونالیستی یهودی مطرح است که میخواد خودش بر کل دنیا گسترش بده
و متوجه شدن که ایران هست که در مقابل گسترش این ناسیونالیسم افراطی یهودی داره مقابله میکنه. اینا نکاتی هست که دنیا داره میبینه، خیلی مهمه. حتما این تحلیل رو 2-3 بار گوش کنید، این نکات به گوشتون آشنا بشه. مفاهیمی مثل مقاومت، شهادت، جهاد، اینها سالها در کتاب‌ها بوده. امروز اینها وارد بحث جهانی شده. ببینید قبل از این ما جنگ تحمیلی داشتیم، این مفاهیم درون جامعه ما شکل گرفت و تثبیت شد. وقتی شکل گرفت، دلاورانی مثل سردار سلیمانی، شهید ابو مهندس و شهدای لبنان، یمن، عراق، اینها همه از اون ایدئولوژی به وجود اومد. حالا تصور کنید این مفاهیم در کل جغرافیای منطقه غرب آسیا پخش بشه و نه تنها در منطقه غرب آسیا بلکه در کل جغرافیایی که حالا محور مقاومت حضور داره، در آفریقا، در آمریکای جنوبی، در آسیا پخش بشه و اینها در دی این ای ایدئولوژیک افراد نفوذ کنه. ببینید چه اتفاقی بزرگی میفته. دشمن به خوبی میدونه جنگ ایران با اسرائیل مرحله اول این جنگ ایدئولوژی هاست و قرار این جنگ به صورت جهانی گسترش پیدا کنه. یعنی جنگ جهانی سوم بر اساس این دو ایدئولوژی شکل میگیره. من نمیخوام بیشتر از اینو پیچیده‌اش کنم. این تحلیلی که خدمتتون عرض کردم چون تحلیل سنگینی هست، سعی میکنم مبسوط‌ترش رو نوشته‌اش رو تو کانال تلگرامی بذارم. آدرس کانال تلگرامی تو قسمت توضیحات همین ویدیو و هر ویدیوی دیگه برید هستش. حالا این تحلیل رو من خدمتتون عرض کردم. در روزهای آینده میایم دونه دونه این مباحث رو باز میکنیم که ببینید چه اتفاقات مهمی داره شکل میگیره. امروز به لطف خدا در اوج قدرت خودمون هستیم. 1400 سال طول کشید که داشته های ایران باستان، جغرافیای تمدنی ایران باستان که در کل منطقه غرب آسیا بود و با داشته های دین اسلام گره بخوره، رشد کنه، تقویت بشه و امروز بعد از 1400 سال داریم ثمرش رو میبینیم. اون لشکری که پیامبر اسلام داشت به سمت بیت المقدس میفرستاد و هیچ وقت نتونست به اونجا برسه به خاطر خیانت برخی‌ها، امروز داره شکل میگیره. از سراسر جغرافیای محور مقاومت افراد و نیروها دارن جمع میشن، به صورت لشکری میرن به سمت جغرافیای فلسطین اشغالی. این نبرد وقتی آغاز بشه دیگه کسی جلودارش نیست. دشمن سعی میکنه با تمام ابزار جلوی شکل‌گیری جبهه‌های زمینی رو بگیره. حالا صبر کنید محور مقاومت جبهه زمینی رو باز کنه، از سراسر جغرافیای محور مقاومت سربازانش میان اون سمت و کار یکسره خواهند کرد. خیلی ممنون که تا اینجا با ما بودید. انشالله در روزهای آینده بیشتر در این مورد صحبت میکنیم. خیلی ممنونم. یا علی، خداحافظ.